اداریشون پیش بینی کرده بوده که امسال حدود 1 میلیون نفر تو این جشن سال نو چینی قراره شرکت کنن. این یه سوپ شماره 5 که این یه قطعه از گاوه. اشتباه نکنید، اینجایی که ما وایسادیم ونیز کانال ایتالیا نیست، ونیز کانال کشور فیلیپینه. بالاخره رسیدیم به کشور فیلیپین که به عقیده خیلی‌ها، حتی توریستای خیلی خفن و بلاگرای یوتیوب آمریکایی، این کشور قشنگ‌ترین و زیباترین کشور توی دنیاست. اگه نقشه فیلیپین رو روی نقشه جهانی نگاه کنید، کلاً فقط یه سری جزیره ریز ریزه که کنار هم قرار داره. در مجموع بیش از 7000 تا جزیره داره کشور فیلیپین، ولی از بین این 7000 خورده جزیره 11 تا جزیره اصلی است که از قدیم حالت مسکونی و شهری داشته و حالا علاوه بر اون 11 تا یه سری جزیره هم هست که تو دهه‌های اخیر خیلی سکونت گرفته و توریستی شده. در مجموع میشه گفت که حدوداً 15 تا از این 7000 خورده جزیره سکونت دائم داره و تعداد قابل توجهی آدم توش هست و ما از این 15 تا جزیره 4 تاشو قراره تو این سفر بریم بگردیم و الان توی بزرگترین جزیره لوزان هستیم که پایتخت فیلیپین، مانیل یا مانیلا توی این جزیره قرار داره. البته تلفظ فارسی مانیل از فرانسوی اومده، بقیه دنیا بهش میگن مانیلا، واسه ما هم تو این ولاگ بیشتر بهش میگیم مانیلا. و حالا از اینجا شروع میکنیم و بعدش میریم بقیه این جزایری که قراره تو این سفر ببینیم و بهتون نشون بدیم. ببینیم که آیا واقعا فیلیپین برای ما هم از نظر ما هم خفن‌ترین و قشنگ‌ترین کشور دنیا هستش و آیا میتونه از ویتنام و اندونزی پیشی بگیره یا نه. توی کامنت ها بهمون بگین از نظر شما کدوم یکی از این کشورهای آسیای دور که رفتیم مورد علاقه شما بودش. بزن بریم مانیلا. رسیدیم به کشور فیلیپین، کشور آخر از این سفر مفصل خاورمیانه. یه پول گرفتیم از ATM. اینجا هر یه دونه واحد پولشون 55 دلار آمریکاست. البته این اینقدر میده. رسمیش 56 خورده ایه. یعنی الان هر کدوم از این 500 تایی ها حدوداً 9 دلار آمریکاست. این زن و شوهرم اینجا دارن رسم از کجا فهمیدی زنه؟ آقا اینقدر ما رو اذیت کردن توی اومدن، یه دونه فرم میدادن که قشنگ شاید بگم یه ساعتی بعد طول میکشید تا این فرمه رو پر کنیم و اینکه حتی باید تو فرم میگفتیم که توی این 30 روز گذشته کدوم کشور رفته بودیم. حالا ما کلی فکر کنده یادت بیفته که کدوم از این 11 تا کشوری که قبل این رفتیم تو 30 روز گذشته بوده، کدومش قبل 30 روز گذشته بود. خیلی مسخره بود ولی کلا نیم ساعتی طول کشید. ولی این دیگه 12مین کشورمونه توی این سفر، 49مین کشور من، 39مین کشور نیکا. قرار بود که به فیلیپین که میرسیم من بشم 50 نیکا بشه 40، ولی به خاطر اینکه میانمار رو از برنامه حذف کردیم و بعد خواستیم به جاش بریم تیمور لسته که اون هم آخرش از برنامه حذف کردیم و اون ولاگای میانمار و کومودو رو اگه ببینین کاملتر توضیح دادیم و حالا دیگه یه دونه کم اومده از کشوری که قرار بود بریم. حالا بریم با هم دیگه آخرین کشورمون در جنوب شرق آسیا رو ببینیم. اینجا قراره یکی از باشکوه‌ترین برنامه‌های سال نو چینی رو ببینیم. همین امشب فایرورکس کلی آتش بازی دارن، فردا هم یه دونه پرید قشنگ می‌خوایم بریم ببینیم که اینجا چجوری جشن چینی رو جشن می‌گیرن. بزن بریم. از اپلیکیشن گراب یه دونه ماشین گرفتیم، افتادیم کف پایتخت، داریم میریم سمت هتل. حالا یکم مسیر رو با هم دیگه ببینیم.
رسیدیم به هتل اولمون توی کشور فیلیپین. اینجا بیویو پارک هتل توی ناحیه بی مانیلاست که یکی از جاهای پر جنب و جوش شهره. اینجا کلی برای همین سال نو قرمز کردن همینجا رو کلی دیزاین کردن و اینجا بغل آبه. خب بریم حالا داخل اتاقای این هتل رو ببینیم. این شکل اتاق ویو خلیج رو داریم. بیویو واقعا. آره واقعا بیویوه. بیویو هتل. این هم از دستشویی و حمومش. ببین چه ماشینی گرفتیم که بریم محل جشن چینی. خیلی بامزه است. فکر نمی‌کردم که داغون‌تر از اون وجود داشته باشه. من دیگه سوار نمیشم. فقط داشتم دود میخورم. صد رحمت به توک. خیلی تجربه خوبی نبود اصلا، ولی خوب بود که یه بار آدم اینو تجربه کنه دیگه. تو فیلیپین برداشت یه فرمون چسبونده به موتورش، بعد تنگ میچپی اون پایین، ویو هم نداری، هیچی نمیبینی، نه شهر رو میتونی ببینی نه هیچی، فقط اونجا باید نفستو بگیری تا برسی. اینجا نوشته که دولت شهر مانیلا دعوتتون میکنه که مراسم جشن سال نو چینی رو بیاین اینجا تماشا کنین. آتش بازی و اینا داره 11 تا 12 شب. ما دیگه بعد از ظهر رسیدیم به هتل و دیگه از اونجایی که دیشب کله سحر رفتیم فرودگاه، منم کار کرده بودم تا صبح 1 ساعت خوابیده بودم. تو هواپیما هم که 4 ساعت راه داشتیم کم و بیش خوابیدیم، ولی خیلی خسته بودیم دیگه. بعدیم یه چند ساعتی خوابیدیم که این برنامه جشن سال نو شب و سر حال باشیم و حالا دیگه شهرگردی روز و فردا باز میریم انجام میدیم و همچنین روز آخری که تو فیلیپین هستیم باز برمیگردیم مانیلا. شهر هم کامل نشونتون میدیم، ولی اول از همه از این برنامه جشن سال نو شب شروع میکنیم. امشب آتش‌بازی بزرگ سال نو چینی قراره نزدیک همین پل جونز باشه، بهش میگن جونز بریج، و حالا اومدیم اینجا که یه نمای خوبی داشته باشیم به این آتش‌بازی و ببینیم امشب. ببینید چه جمعیتی اومده، نگاه همین جوری مثل مور و ملخ دارن میان. ما ازش پرسیدیم این قضیه چیه که این خانم‌ها اینا رو میزنن رو سرشون، گفتش که این توی فیلیپین تو تیک تاک خیلی ترند شده. خلاصه منم یکیشو گرفتم. مال من مانستره، هیولای کیوته. اینا هم همه گذاشتن سرشون. اونو نگاه کن، فرفره است. خیلی جالبه، یهو یه چیزی مد میشه. الان مد فیلیپین اینه، از تو تیک تاک مد شده. ببینین همه یه دونه جوجو سرشون داره، چه دختر باشه چه پسر فرقی نمیکنه. ما الان چند تا پسر هم دیدیم که جوجو سرشون بود. نگاه اینا همه جوجه دارن، جوجه های سر آقایون. خیلی بانمکه، ولی هیچ کدومش واسه مال من نیست، مال من تکه. یکی قلبه. اینو ببین چقدر تتو داره رو سر صورته. آقا همینجوری داشتیم میومدیم بیرون دنبال 7-11 یهو چند تا بچه کوچولو ما رو خف کردن که ما عکس بگیریم. حالا من باور کن اینا میریم میفهمی از این کلی چندین میلیون فالوور دارن تو تیک تاک احتمالاً. اونا که رفتن چند تا کوچولو دیگه اومدن، نگاه اینا از اونها هم کوچولوتره. خیلی باحال بود. آخه خنده‌شو ببین. خلاصه که کلی دیگه با فیلیپینیا دوست و رفیق شدیم. هم چاینا تاون مانیلا.
قلقله. آره احتمالا. اینجا اومدیم 7-11 ببینین چه قلقله‌ایه. همه اومدن نوشیدنی و اینجور چیزا بخرن. بعد اینجا خیلی از این نوشیدنیاش همینجوری اسمش هست سن میگل، هم آبجو هم هاردیکر. بعد کلا خیلی اسمای اسپانیایی رو نوشیدنیاشون زیاده. اینجا مستعمره اسپانیا بوده یه مدت خیلی طولانی. حالا همین واحد پولشون هم پزوسه. پزوس مثل مکزیک که مستعمره اسپانیا بوده و پزوسه، اینجا هم پزوسه. حالا فردا توی روز بیشتر توضیح میدم راجع به تاریخ فیلیپین و استعمارش. خیلی شلوغه 7-11. البته از خیابونش خلوت‌تره. ما دیدیم که این قضیه جوجوهایی که رو سرشون میذارن به هر حال پارتی از تردیشنالشونه، برای همین دیگه حسین هم مجبور کردیم یه دونه بگیره. سنتشون نیست بابا، تازه مد شده. خب مدشونه. مد فیلیپین. سی هلو تو جوجه حسین. این دوباره یه سری دیگه نیکا رو خفت کردن، گفتن بیا عکس بگیریم با هم. هلو. Fireworks, our musical fireworks display. Palakpakan naman dyan, guys. Alright, 我们来掌声给我们自己。The Department of Tourism acknowledges the vital need to celebrate our history, our culture, and of course, the indelible contribution of Binondo and the oldest Chinatown in the world to Philippine culture. خیلی جای بعدی ستاب کردن. اینایی که معقبن که هیچ قدر نمی‌بینن. اینا 4 تا حیوان خیلی هولی مقدس دارن که یکی شیره که رقص شیر رو الان می‌بینیم خودشون بعضی هم اعتقاد دارن به یونیکورن، چون یه شباهت‌های بین شیر و سگ و اینجور چیزا داره و بعضی جاها یه دونه شاخ داره تو بعضی از دینا. Once again, a big round of applause to Pagoda Philippines Athletic Association. 我们再次以热烈的掌声，石龙武术会给我们的好，so you guys are very, very excited. یه ویدیوی درون از این پلی که ما روش وایسادیم. We are coming into this new year full of optimism. This next year, starting tomorrow, will be good for all of us. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1! نمیدونم چرا اینجا علامت KKK داره. خیلی عجیب بود برام. اتوبوساشون چقدر جذابه. حالت قوطی داره. سوار یه قوطی آلومینیومی شدی ولی در این حال یه حالت قدیمی نوستالژی هم داره که مثلا انگار بردنت به یه زمان خیلی قدیم. همه اتوبوساشون هم از همین شکلی انا آلومینیومیه. من واقعا کرکوپرم ریخت وقتی دیدم وسط این میدون توی فیلیپین توی مانیلا نوشته KKK و KKK یه گروه منفور وایت سوپریمیسیسته، یعنی یه گروهیه که فکر میکنن که سفید پوستا نژاد برترن و بقیه مثلا آشغالن.
و من واقعا اصلا کرکوپرم ریخت که همچین علامتی اینجا دیدم. بعد رفتم سرچ کردم فهمیدم که KKK توی فیلیپین اصلا یه معنی دیگه میده، مخفف یه گروه دیگه است که برای استقلال فیلیپین از اسپانیا جنگیدن و اینجا یادبودشون رو گذاشتن و این هیچ ربطی به اون KKK وایت سوپریمیسیست آمریکا ندارن. خوشحالم که معنی اون KKK منفور رو نمیداد. این درخته چقدر خوشگله، توش اینجوری چراغونی کردن، چراغای گرد. برای هتل بعدیمون که توی فیلیپینه صبحونه‌شو بخوریم. اینم سالن صبحونه این هتل. مثل اینکه اینجا هم مثل اندونزی همه جا برنج دارن با همه غذا، حتی صبحونه. حتی کالسکه‌های اسباشون هم کوچولوه حسابی. می‌بینی مزدور جا میشی. اینجا تور اسب‌سواری داره، کالسکه‌های کوچولو بس کردن به این اسبه که میبرن شهر رو نشونمون میدن. امروز چون وقتمون محدوده و چند تا جا رو باید ببینیم قبل از اینکه پرید سال نو چینی شروع بشه، دیگه دیدیم این میبره یه سری از جایی که ما می‌خواستیم بریم ما گفتیم اوکی ببرمون که ما بتونیم بیشتر از وقتمون استفاده کنیم. سفارت آمریکاست. اسبا راحت میتونن چراغ قرمزم رد شن، مثل اینکه این پسره گفتش که تو قانونشون اسبا صاحب خیابونن و همه چی تقدم دارن. اینجا پارک ریزل، یادبود شخصیتی به اسم ریزل اینجاست. ریزل خجابی؟ نه، حسین ریزل. این یه قهرمان ملی فیلیپینه که آخره قرن 19 هم که داشتن برای استقلالشون از اسپانیا می جنگیدن. این کلی کارهای فرهنگی کرده، کلی مبارزه کرده و کلی به استقلال فیلیپین از اسپانیا کمک کرده و در نهایت هم اسپانیایی‌ها اعدامش کردن. به خاطر همین یه قهرمان ملی حساب میشه و یه یادبود ازش اینجا زدن. حالا راجع به تاریخ استعمار و استقلال فیلیپین به زودی توی پارک بغلی که خیلی پارک تاریخی هست بیشتر براتون توضیح میدم. وارد شهر اینتراموس شدیم. این شهر فوق‌العاده قدیمی اسپانیاییه. البته خب تو سالهای مختلف ساخته شده، ساختمان‌های مختلفش، ولی کل این شهر 400-500 سال قدمت داره. یه سری از قلعه‌هاش و اینا مال 400 و خورده سال پیشه. حالا می‌خوایم بریم داخلش یه گشت بزنیم. فقط قبلش یه توضیح بدیم، اگه اومدین مانیلا گول این اسبیا رو نخورین، چون که یارو به ما گفتش که آره بیا همه این جاها میبریم، تو خودت وقت نمی‌کنی بری و اینا. ما گفتیم خب راست میگه. چند جا می‌خواستیم بریم، اگه همینجوری بخوایم پیاده بریم نمیرسیم، مجبوریم کمش کنیم. داخل پارک و اینا هم میبرید دیگه. گفت آره میبرم. گفتم الان این ستا رو بخوایم چقدر میشه؟ چون روی برگشت نوشته هر نیم ساعت 500 پزو. یعنی $10. بعد ما گفتیم که چقدر طول میکشه؟ گفت 45 دقیقه. گفتیم خب پس 700 ببر دیگه. 800 قبول کردش. کل مسیر 25 دقیقه بود. داخل پارک هم نتونست بره. گفت با اسب اجازه نمیدن. داخل ساحل هم وای نستاد. کلا شد 20 تا 25 دقیقه. و ما بهش گفتیم خب این که 45 دقیقه نشد، اما نیم ساعت 500 تا میدیم. تازه به خاطر اینکه خورد نداشتیم وگرنه بیش از 400 نمیارزید. کلی دعوا و نه شما 800 گفتین و گفتیم 800 برای 45 دقیقه بود. تو نیم ساعت هم نشد. دیگه خلاصه حواستون باشه که گیر این بردارا نیفت. حرف من بیشتر این بود که این جاهایی که میگه میبرتتون در واقع نمیبره، چون که اصلا اسب نمیتونه وارد شه. یعنی مثلا باشه قیمتی طی میکنیم به هوایی که میرین این جاها رو میبریم، بعد میبینی رفت از بغل درش رد میشه، بعد میگه نه دیگه اینجا پارکینگ اسب نداره، مجبوریم سریع بریم. واسه همین خب ما الکی فقط وقتمون رو گذاشتیم و رفتیم یه چرخ زدیم، نتونستیم وارد جایی هم بشیم. فقط دیگه اومد دم در اینجا اینتراموس پیادهمون کرد. بعد کلی جدال آخرش بیشتر از نرخ خودش بهش پول دادیم. تازه بازم شاکی بود که نه طلبکار که شما گفتین 800. هرچی ما میگفتیم بابا تو قیمت خودت برای نیم ساعت کمتر از اینه، ما تازه 24 دقیقه با تو اومدیم.
دیگه آخر پوله رو دادیم به یه نفر دیگه که ببره بهش بده، خودش قهر میکرد. خلاصه خیلی لوس بود. حتی ساختمون استارباکسش هم خدمت داره. اینجا میتونی به قهوه های نوستالژی بخوری. ادوریشن چپل. اینجا کلیسای قدیم میشه. اوه نگاه کن کی ساخته شده، 1571. مال 450 سال پیشه این کلیسا. هلو. کلیساش قشنگ تیپیکال کلیساهای خیلی قدیمی اروپاییه. شبیه همون کلیسای قدیمیه تو بارسلونا سکم. $1571. این ساختمونا هر کدومش مغازه است. حالا یا کافی شاپه یا باره یا سوغاتی فروشی. الان بریم یکیشو ببینیم. باحالیش اینه که ساختمون اصلا دست نخورده، دقیقاً همون چیزیه که صدها سال پیش بوده، فقط الان اومدن داخلش و محتویات مغازه‌هاشو عوض کردن، وگرنه همون حس چند صد سال پیشو به آدم میده موقع ورود. یکیشو برای مثال میریم داخلش رو ببینیم چه شکلیه. باد بزناشو. کیوته. خیلی قشنگه. کلی سوغاتی فروشی هم داره اینجا. حتی غذا هم داره. بعضیا به ویگن میگن ویگن. اینا خیلی هم فیلیپینی‌ها هم از اونها که به ویگن میگن. این بابا نوئله چی میگه؟ اینم همون قهرمان ملی حسین ریسال که قیافش اینجا می‌بینی. اینه همون اتوبوساشونه که اینجا پره ها. از قدیم اینا اینجا خیلی پرکاربرد بوده، بهش میگن جیپنی. اینجا تمام ترانسپورتیشن ها هستش. نگاه کن، یکی این توک توکاست که ما سوار شدیم. اینم همون اسباس که سوار شدیم. اینم یکی از چیزاییه که توریستا من استفاده میکنن که حس کنن که تو اون زمان دارن. البته این جیپنیه رو حتما باید بریم. اینم کافی شاپ و بار و آبجو فروشیه. هلو. اوه خیلی اینجا حس نوستالژیک داره، واقعا خیلی خوب نگهش داشتن. تازه اینجا هم یه رستوران میراثی دارن، هریتیج رستوران. خیلی کلاسیکه، رستوران میراثش اینجاست. حالت بوفه هم داره. غذاهای خوبی داره، ما که خیلی سیریم الان. گفتش که ساعت 1:30 اینجا رقص فلامینگو داره، فقط شنبه ها و یک شنبه ها. هلو. واو اینجا هم خیلی سنتی و قشنگه. هلو. واقعا تو این قلعه آدم راه میره برمیگرده تو زمانه، خیلی جالبه. اینجا یادبود تمام آدمای بیگناهی هست که تو جنگای آزادی فیلیپین کشته شدن. اینجا هم وسط همین شهر قدیم اسپانیاییه.
گذاشته، بغلش هم نوشته فیستا و اینا. تو شهر اسپانیایی هستیم، قشنگ فاز اسپانیایی و مکزیکی و اینجور چیزا رو آورده اینجا پیاده کرده. های غذا خیابونی توی فیلیپین خیلی محبوبه. اینجا غذا مکزیکی هم گذاشته. مثل اینکه اینا بیشتر فکر کردن مستعمره مکزیک بودن تا اسپانیا، چون آهنگاشون و غذایی که اینجا گذاشتن و اینا بیشتر مکزیکیه. چقدر جذابه تاکوش. با مگس کش داره از غذاش حفاظت میکنه. یکی از جاهای دیدنی که توی شهر باستانی میشه اومد و دید کاتدرال مانیلا هستش. دومین قدیمی ترین کلیسای این شهر باستانیه. الان میریم داخلش ببینیم. اینم با اون که خیلی جدیدتر از اون یکیه که قبلش دیدیم، ولی همچنان سبک قدیمی اسپانیایی خودشو داره، با اون که بعد از استقلالش از اسپانیا ساخته شده ولی به همون سبک درش آوردن. شبیه همون مجسمه است که تو ایران مال بود که میگفتن عمر خیام یا یکی از همون هست. اینجا ورودی قلعه قدیم این شهره. اینجا هم باز دوباره همون ساختمان‌های قدیمی عتیقه‌شون رو برداشتن، داخلش رو مغازه و سوغاتی فروشی و کافه و اینجور چیزا زدن. ببینید اینجا هم یه سری ساختمون قدیمی و عتیقه دیگه است. اینا همه واحدهای مسکونی بودن که فقط مقامات دولتی اسپانیا توشون زندگی میکردن. اینا هم میبینید همه دیوارای اطراف این شهر باستانی هست. اسم این شهر اینتراماروسه. ما تا الان هی داشتیم میگفتیم اینتراموس، یه دونه آرش اون وسط جا انداخته بودیم. جام قیمت ورودیش برای نفری 75 تا بودش. برای فقط این قسمت قلعه‌اش، یعنی بقیه شهر ورودی نداشت، فقط این قسمت قلعه‌اش ورودی داره. 75 تا یعنی مثلا حدوداً $1.2. یه سری از برجای مانیلا رو هم میتونیم ببینیم. اینجا میدون سلاحشه. این ناحیه مخصوص رژه‌های ارتشیشون بوده توی قلعه که حالا بعد از استقلالشون اومدن مجسمه خوسه رو زدن این بالا، قهرمان ملیشون. اینجا بالکن همین قلعه هست، داخلش یه دونه موزه است که اجازه نمیدن فیلم بگیری، واسه همین دیگه فقط از بیرونش داریم فیلم میگیریم. موزهش هم همچین مالی نبود، نگران نباش، چیز خاصی از دست نمیده، فقط نوشته بود. خب تا الان طعمی از تاریخ فیلیپین چشیدین با جاهایی که رفتیم، هم از لحاظ ادغامش با فرهنگ چینی، هم از لحاظ ادغامش با فرهنگ اسپانیایی و آثار قدیم اسپانیایی. این چیزها رو تا الان یکم میشه دیدین. حالا بهترین فرصته که بیام یکم راجع به تاریخ فیلیپین و اینکه چجوری رسیده به کشوری که الان هست توضیح بدم به طور مختصر. اول اینکه قبل از اینکه اسپانیایی‌ها بیان اینجا که تو قرن 16 هم اومدن، بومیای اینجا بهشون میگفتن آسترونیژیان. آسترونیژیان‌ها کسایی بودن که میگن به احتمال خیلی زیاد از تایوان شروع شدن و بعد اومدن به سمت فیلیپین، اندونزی، مالزی و حتی تا ماداگاسکار هم رسیدن
و از اون طرف رفتن جزایر اقیانوسیه رو فتح کردن که کشتیرانای خیلی ماهری بودن که هاوایی و تاهیتی و نمیدونم فیجی و تمام این جزایر رو هم رفتن بیش از 2500 سال پیش فتح کردن و این آسترونژیانا واقعا کشتیرانای خفنی بودن. چند هزار سال از اروپایی‌ها جلوتر بودن توی دریانوردی. بعد از اینکه از تایوان اومدن توی نواحی ساکن شدن، شروع کردن رفتن سمت شرق و سمت غرب و همه دور و بر رو رفتن گرفتن. به خاطر همینه که زبون فیلیپینی با مالزی و اندونزی ریشه مشترک داره. خیلی شبیه همن، ولی انقدر که مستعمره اسپانیایی بوده که دیگه شیفت پیدا کرده به سمت کلمات اسپانیایی و الان اگه زبون فیلیپینی رو گوش کنین 5000 تا کلمه اسپانیایی داره. یعنی قشنگ نصف کلمه‌اش اسپانیاییه. کلی کلمه رو ما که اسپانیایی بلدیم میتونیم تشخیص بدیم، ولی زبون رو نمیفهمیم به خاطر اینکه همچنان مثل فارسی که کلی کلمه عربی داره ولی زبون متفاوته، اینجا هم کلی زبون اسپانیایی داره ولی اصلا ساختارش فرق داره. ولی خیلی جالبه که زبون هاوایی، زبون تاهیتی و حتی تا ماداگاسکار ریشه مشترکشون با فیلیپین و اندونزی و مالزی. با این پیش زمینه بریم سراغ استعمار اسپانیا. اسپانیا تو قرن 16 اومد اینجا رو مستعمره خودش کرد به خاطر اینکه همون زمانایی بود که رفته بود آمریکا رو هم فتح کرده بود، قاره آمریکا و به خصوص مکزیک، و مکزیک پر نقره بود. می‌خواستن یه جوری نقره‌ها رو برسونن این طرف که بتونن با چین این تجارت کنن. به خاطر همین یه پایگاه اینجا لازم داشتن. اومدن فیلیپین رو انتخاب کردن به خاطر اینکه شرقی ترین ناحیه‌ای بود که یه حکومت بزرگ نداشت. نقشه فیلیپین رو نگاه کنید متشکل از یک عالمه جزیره کوچولو کوچولوه. مرز زمینی با هیچ کشوری نداره و فقط یه سری جزیره است و این جزایر با هم دیگه متحد نبودن. هر کدومشون یه شاه محلی داشتن، قدرتشون کم بوده و اسپانیا میاد راحت اینجا رو مستعمره خودش میکنه. از مکزیک نقره میآورده اینجا و با چین و کشورهای دیگه آسیایی تجارت می‌کرده. حالا تو همون برهه به این تجارت میگفتن گالین ترید، به خاطر اینکه گالین این کشتی‌های گنده اسپانیایی بوده که اقیانوس طی می‌کرده، از این طرف یه سری تجهیزات می‌برده که پایگاه خودش رو توی مکزیک بهتر بسازه و از اون طرف از مکزیک نقره می‌آورده اینجا برای تجارتش. این تجارت انقدر برای اسپانیا سودده بوده که قرن‌ها اسپانیا رو به عنوان یکی از قوی‌ترین و پرنفوذترین کشورهای دنیا نگه می‌داره. و تو همون برهه به خاطر اینکه با چین خیلی تجارت می‌کرده، کلی از چینی‌ها هم برای تجارت مهاجرت کردن به فیلیپین و انقدر زیاد اومدن اینجا که قدیمی ترین چاینا تاون دنیا رو داره. یعنی قبل از اینکه چاینا تاون مد باشه تو تمام کشورهای دنیا چاینا تاون ببینیم، فیلیپین چاینا تاون داشته که حالا بعد این باز میریم قدیمی ترین چاینا تاون دنیا رو میبینیم و بین 10 تا 30% جامعه فیلیپین به طور غالب ریشه چینی دارن. حالا این تخمینا متغیره و شهر به شهر فرق داره، ولی میگن در سرتاسر کشور بین 10 تا 30%. بگذاریم تا 450 سال بعد که کل این مدت مستعمره اسپانیا بوده. جنگ‌های استقلال اواخر قرن 19 شروع میشه. فیلیپینیا می‌خواستن استقلالشون رو بگیرن، از اون طرف کوبایی‌ها اون طرف توی کارائیب می‌خواستن استقلالشون از اسپانیایی‌ها بگیرن. این طرف اسپانیا تو 2 تا جنگ داشته می‌جنگیده که تسلط خودش رو حفظ کنه. از اون طرف آمریکا رقابت قدرتی داشته با اسپانیا و برای اینکه اسپانیا رو تضعیف کنه میاد توی این جنگ‌ها هم به کوبایی‌ها هم به فیلیپینی‌ها کمک میکنه که پیروز بشن علیه اسپانیا. کمک کردن و استقلال رو بهونه میکنه که بیاد خودش با اسپانیایی‌ها بجنگه، از محلی‌ها کمک بگیره و اسپانیا رو شکست بده و بیرون کنه. منتها محلی‌ها میان به آمریکا کمک میکنن، اسپانیا رو با هم شکست میدن تو فیلیپین، ولی بعد میبینن آمریکا خودش اومد اینجا رو مستعمره کرد. میگن وا ما که این همه جنگیدیم استقلالمون رو بگیریم، از یه استعمارگر رفتیم تحت یه استعمارگر دیگه. حالا تمام اون نیروهایی که داشتن با اسپانیا میجنگیدن یک مرتبه مجبور شدن جهتشون رو تغییر بدن و با آمریکایی‌ها بجنگن. 50 سال اینجا مستعمره آمریکا بود. تو کل این 50 سال همیشه جنگ و جدال برقرار بود تا اینکه جنگ جهانی دوم شد. اگر بلاگ‌های قبلی رو دیده باشین، بلاگ ویتنام، لاوس، کامبوج، مالزی، تمام این کشورها زمان جنگ جهانی دوم ژاپن اومد گرفتشون. تمام کشورهایی که تحت استعمار کشور اروپایی بودن همه رو ژاپن رفت گرفت به مدت خیلی کوتاهی. از بعد از شکست ژاپن این موج استقلال تو تمام کشورهای آسیای جنوب شرقی شروع شد. فیلیپین هم دقیقاً بعد از جنگ جهانی دوم دیگه کامل استقلال خودش رو گرفت و شد یک کشور مجزا، دموکراسی برقرار کرد. ولی متاسفانه تو سال 1972 یه رئیس جمهور خیلی دیکتاتوری طلب و پاریس اومد سر کار، اومد حکومت نظامی برقرار کرد و گفت از این بعد اینجا حکومت نظامی و دیکتاتوری و هر چی ما بگیم همونه و 9 سال فیلیپینیا آزادیشون از دست دادن، کلی جنگیدن تا دوباره آزادیشون رو پس گرفتن از ارتش، دوباره دموکراسی رو برقرار کردن، ولی خب کلی عقب افتادن به خاطر همون 9 سالی که دوباره جنگ ایجاد شد توی فیلیپین. از اونجا به بعد دیگه دموکراسی داشتن ولی خب همراه با یه سری فساد بوده، به خاطر همین الان کشور به نسبت فقیریه ولی رو به پیشرفته.
حالا یه چیز خیلی جالبی که ما بعد از اومدن به فیلیپین فهمیدیم این بودش که همه اینجا زبان انگلیسی بلدن. اون زمانی که آمریکا اینجا رو در واقع در دست خودش داشت، برای 50 سال آمریکا می‌خواستش این کشور رو برای خودش بکنه. برای همین زبان مدرسه و ایناشون همه تغییر کرد به انگلیسی برای اون دوره 50 سال. بعد از اینکه از استعمار آمریکا در اومدن و کاملا کشور مستقل شدن، برای اینکه توی جامعه جهانی بتونن راحت‌تر پیشرفت کنن و با بقیه ارتباط برقرار کنن، چون دیدن اوردی این زیربنا رو دارن، همینطوری زبان انگلیسی رو نگه داشتن به عنوان زبان اصلیشون. الان در واقع دو تا زبان اصلی دارن، انگلیسی و فیلیپینو. ما دیشب که اون برنامه سال نو چینی رو رفتیم 90% داشتن انگلیسی حرف می‌زدن. در ضمن این شهر باستانی اینتراموس که بهتون توی این ویدیو نشون دادیم مرکز حکومت اسپانیا توی فیلیپین بوده. الان یادم اومد که تمام این توضیحات دادیم ولی هیچ وقت اسم این قلعه‌ای که الان اومدیم توش بهتون نگفتیم. اینجا قلعه سانتیاگو. تئاتر قرن 18میه اینجا. اینجا انبار بوده. جای معروف چیزه، معروف ماجرا. چه؟ همشون کلیسا. حالا داریم وارد قسمت زندان این قلعه میشیم. عکسای دلخراشیه. اینا همه صحنه‌ای که نشون داده مال جنگشون با ژاپن توی جنگ جهانی دومه. ژاپنی‌ها همینجا رو به استفاده کردن، خود فیلیپینی‌ها رو اینجا زندانی می‌کردن و میگن 100,000 نفر بیگناه توی جنگ جهانی دوم کشته شدن و خیلی‌هاشون توی این زندان بودن. خارج شدیم از قلعه. آره. رسیدیم به این برجا. قایقران‌ها رو ببین. اینم دیواره قلعه است. کل این شهر قدیم همش مال زندگی کردن ماموران دولت اسپانیا بوده، مامور حکومت اسپانیا توی فیلیپین. فقط اونا و خانواده‌هاشون بودن که توی این شهر باستانی زندگی میکردن و این قلعه هم که دیگه مرکز اصلی حکومت بوده. این هم خروجی این قلعه. حالا بریم سمت چاینا تاون که هم قدیمی‌ترین چاینا تاون رو بهتون نشون بدیم، هم رژای سال نوشون رو ببینیم. متاسفانه چیزی که ما توی این پایتخت دیدیم این بودش که کلی بچه‌های فقیر و گدا وجود دارن. بچه‌های کوچولو میان هی با توریستا صحبت میکنن که بهمون پول بدین یا مثلا پول بدین برای غذا و چیزای مختلف، ولی اصلا بهشون یاد ندادن که بابا باید سعی کنین که مثلا یه چیزی بفروشین یا یه کاری بکنین برای پول درآوردن. برای همین خب خیلی بهتره که برای اینکه اگه بخوایم به توریسمشون هم کمک کنین بیاین به تزفروشا کمک کنین یا اونایی که دارن یه کاردستی میفروشن. ولی اگه بخوایم به گداها کمک بکنیم این باعث میشه مثلا بچه کوچولوها یاد بگیرن این گداها زیاد و زیادتر میشه و برای توریسم خود فیلیپین هم خیلی خیلی بده. خب ما وسط حرف نیکا مجبور شدیم بپریم تو این ماشینه. خلاصه یه جنبندی که ما واقعا دوست داریم وقتی به یه کشوری سفر می‌کنیم نقش خودمون رو به عنوان توریست توی حمایت از کاسبی‌های محلی و اقتصاد کشور ایفا کنیم، ولی خب پول دادن به گداها واقعا باعث میشه که به توریسمشون بیشتر لطمه بخوره، همونطور که نیکا گفت. واسه همین
دوست نداریم این کارو بکنیم. همون دستفروشا برای ما خیلی با ارزش دارن. اینجا گرابی که گرفتیم کاملا تجهیزات مدرن و ته تکنولوژیه. پنکه برام آویز می‌کرده. جلو هم که دونه دور گذاشته. دوباره اومدیم این کمان ورودی چاینا تاونش که دیشب بودیم. این هم همون 7-11 که دیشب ازش خرید کردیم. اینجا دیگه شروع چاینا تاون فیلیپین، قدیمی ترین چاینا تاون دنیا. یه عروسه سال نو چینی عروسی بگیره بادکنک می‌خواد؟ بادکنک اشتها به مناسبت جشن سال نو چینی ما یه دونه دراگون گرفتیم اژدها. سال اژدها به همگیتون مبارک. بریم با هم جشن سال نو لونا رو ببینیم. سال اژدها هم هست امسال. اینجا موسیقی زنده سیار داریم. Mahal kita pagkat ako'y palaging masaya. Bakit hindi ako magdala kahit sa panaginip na lang آره کمک کردی بری کردم. نگاه اینا همه با لباس قرمز نشستن منتظر اینن که پرید بیاد رد بشه. کلا خیلی ها امروز لباس قرمز میپوشن موقع سال نو چینی، به خصوص که دیگه سال اژدها هم هست. میگم که ست کرده. قرمز اصلا جزو نماد سلطنتی هستش برای چینی‌ها و خیلی براشون مهمه. منم که با سال اژدها ست کردم خودمو. حالا روز دقیق سال نو چینی چجوری مشخص میشه؟ خیلی جالبه. سال چینی هم خورشیدیه هم قمریه. چجوری؟ اینا میان روز اول زمستون رو در نظر میگیرن که میشه شب یلدای ماه و اولین ماه جدید، نه دومین ماه جدید میشه سال نوشون. به خاطر همین هم بر اساس گردش ماه داره تعیین میشه، هم بر اساس گردش زمین دور خورشید. برعکس سال عربی که اونم بر اساس ماه تعیین میشه ولی فصلاش دائم تغییر میکنه، اینجا فصلاش به نسبت ثابته. بر اساس اینکه دومین ماه نو چه زمانی بیفته که بین 21 ژانویه تا 20 فوریه هست، ممکنه 13 ماه داشته باشن، هر 11 سال یه بار. بچه این دیگه ته مارکه لباس چنل رو پوشیده، برند چنل برای خانم‌های مسلمونم همینطور که میبینید مانتو میزنه. پلیس ها اومدن راهو باز کنن برای پرید که شروع بشه. جنگ بود سر این قاقالیلیاش. ملت هم دیگه رو میزنن. از اینا گیرم اومد. از این شکلاتاش خورد تو فرق سرم، یکیش خورد قشنگ بالای چشم، خیلی محکم برد. لباتو نبرید این پرد کنم. زمین رو گپ زمین رو ببین. یه اینقدر زیاد فراوانیه دیگه بر نمیده. بیشتر از همه سر اون فال قرمزها جنگه.
اینو نگاه کن، همه جاش قاقالیلی کرده، از تو پیرنش گرفته تا تو تمام جیبای شلوار 8 جیب پوشیده اومده. اینجا پوتیتو فرایز هم حتی میدن بهمون این بستا. این داخل این قرمزا چیه که همه براش میجنگن؟ اوه سکه خوشگلی هم هست. ببینم. شیکه. 10 پسوسه واقعا، پوله. آره 10 پیسو البته نوشته. یکی تبلیغات مرغ چوکینگه که خیلی جا ما دیدیم، انگار مثلا یه برنچه کلی شعب مختلف داره، ولی مرغ نمیریزه پای ما. الان این باکس رو میخوایم. اینایی که دیدیم میس چایناتاون و میستر چایناتاون بودن. گردو چه بامزه، کاملا سالم و مقوی، خوشمزه. آره چه گردوی لذیذیه، بهش نمک زدن. بکنم تفتش دارم. الان این سکه همون رو باز کنیم. همش 10 بزازیه. اینا مال 2006، اینا مال 2020. بعد اینا بیشتر از همه چیز سر اینا جنگ بود، ملت میزدن تو سر کله هم که اینا رو بردارن. ما فکر کنیم یه فالی چیزی، یه چیز مثلا باحال سنتی، یه چیز ارزشمند سنتی توشه. بعد اومدیم دیدیم توی سکه 10 پسوسیه. این 10 پسوس مثلا ارزشش در حد 20 سنته. واسه 20 سنتی داشتن تو سر کله هم دیگه میزدن. الان هم اومدیم جولیبی غذا بزنیم. این پلیسا گفتن خیلی برگراش خوشمزه است. اینا رو گفتیم بخوریم یکم سر دلمون رو بگیره، بعد میخوایم بریم سوپ نامرفای بخوریم که حالا بهتون فعلا نمیگیم چیه. حسین مرغ سوخاری اسپایسی گرفته، منم چیکن ساندویچش رو گرفتم سوپی. اینم جولیبی. حالا ما اومدیم با این آقای میخواد برای تبلیغاتش از اون عکس بگیره. ما رو کشون گفت بیا با این عکس بگیره، برای تبلیغاتشون خواستن ما هم تو عکس‌ها باشیم، بگن توریستا هم میان. این هم از غذا خیابونی‌های فیلیپین توی یکی از کوچه‌های تنگی که سر تا سر باز داره. حتی از قسمت اصلی بازار رد شد. شما باز بزن مجانی رو گرفتیم و قشنگ به در بخوره، یکی گرمه هوا. ما اومدیم این رستوران که سوپ نامبر 5 بخوریم که حالا بعدا بهتون میگیم چیه. نگاه چه قلقله‌ایه همچنان اینجا. اینا رو این صفحه تموم شدنی نیست، اون طرفه. وای نگاه. ببین صفحه اصلا نمیتونی ببینی دیگه تاش کجا. این همچنان قلقله مردمه که میبینین همینجوری دارن میرن میان.
شهرداریشون پیش بینی کرده بوده که امسال حدود 1 میلیون نفر تو این جشن سالن‌های چینی قرار شرکت کنن. ببین الان واقعا من فکر کنم 1 میلیون نفر هست، چون پر اینجا خیلی بزرگه، یا عالمه خیابونای موازی و عمود داره، همه قلقله. میای از این کاغذا میخری، بعد میسوزونی که برسه نظر به اون کسایی که از دست دادی. حالا میریم وارد مال معروف لاکی مال چاینا تاون بشیم، بریم ببینیم چه خبره که انقدر اصلاح کرد. اوه نگاه رقص داره. اجازه نمیدن این بالون رو با خودمون ببریم داخل مال، برای میخوام اهداش کنم به یه بچه کوچولو. این دختر کوچولو چقدر امروز بالون گیرشون اومد، حداقل نکردی به یکی که بالون نداشت بدی. اینجا هم هات پات داره، از این غذای چینی که گوشت رو میریزی تو آب جوش میپزه. اینجا از این ضربه دارم چون نداشتم بزنم. اینجا مالش اجازه نمیدن که بادکنک بیاری، برای همین خودشون هم میخواستن بادکنک استفاده کنن، از فانوس کاغذی استفاده کنن، فانوس‌های چینی. این دفعه از این موتور فرغونی های درست حسابی گرفتیم دیگه، مثل دفعه پیش توی یه دونه دخمه کوچولو نشستیم دیگه. اوه چه ترافیک بدیه، قشنگ ته ازدحامه دیگه. یا تاکسی ما از این روبرویی هست، یه موتور این ورشه، یه دونه هم جای خوب بزرگ داره برای 2 نفره. سعی کردیم قبل غروب برسیم به مانیلا بی. ولی یکم بعد غروب رسیدیم. اینجا خلیج مانیلاست و این ساحل اسمش ساحل دولومایته. ولی همچنان خوشگله. خیلی قشنگه همچنان. چه شانسی آوردیم، ما تا رسیدیم یه 2-3 دقیقه بیشتر اینجا نبودیم، گفتن خب دیگه تعطیله، ساعت 6 ساحل میبنده. این همون جاست که صبح آقا اسبیه گفت تو ساحلم میبرمتون، ما گفتیم ایول پس به اونم میرسیم و اومد از جلو درش رد شد. آره و انقدرم اینجا دیوار کشی کردن که حتی از تو خیابون هم دیده نمیشد این ساحل، فقط از این هتل ما دیده میشد. حالی خوردیم، پا شدیم بیایم به باربادوس، گفتیم خب دیگه الان میرسیم رقص محلی فیلیپینی رو هم اینجا میبینیم. تا رسیدیم گفتن کامل پر شده، خلاصه دیگه اومدیم توی استریت فود غذای احتمالاً خیابونی بخوریم و بریم برگردیم هتل. من هتل هستم. کل
مانیلا رو ببین. این روفتاپ باری که اومدیم تو محله پوبلاسیونه، محل خیلی زنده مانیلاه واسه زندگی شب. البته خیابون اصلیش که پر بار و واکینگ استریت و ایناست اون دقیقاً بغل همینجاست. ما اول اومدیم این هتل رو ببینیم که روفتاپ بار داره، منظره شهر رو ببینیم بعد بریم اونور. برای شب تو همین محله پوبلاسیون اومدیم یام یام باربیکیو که یه رستوران چینیه. ببین چقدر با کلاس و شیک. میتونیم از این سیخ‌های کباب و نمیدونم ماهی و اینو شده بگیریم، بعد میذاریم اینجا میشه و دیگه خودش میچرخونه و سرخش میکنه. خیلی باحاله. این رستوران کره‌ایه ولی همه توش ما دیدیم دارن چینی حرف میزنن، اکثرا به مناسبت سال نو اومدن به خودشون حال بدن. خیلی باحاله این سیستمش. من تا حالا ندیده بودم یه همچین مدلی که بچرخونه. منم که هنوز غذا آماده نشده حمله کردم به این کیمچی‌هاش. نه کیمچیه، من خیلی کیمچی دوست دارم. نگاه کنین چند تا پودر مختلف برای اسپایس آوردن، باربیکیو اسپایس، چیلی اسپایس و اسپایس کنجد. میشه می‌ریزی تو ظرفا و تا کباب آماده میشه می‌ذاری توی اینا. این همه من اینو چیدم و خانم اومد گفتش که ما اینجا هنوز زغال نداشتیم. نگاه کن حالا اومدن زغال گذاشتن داخل، تازه دوباره باید بذاریم. دودش بلند شد. درجه‌شو نمیشه آورد پایین زغالا رو. هلو های. آقا این دیگه خیابون بورگوس پوبلاسیونه که دیگه ته نایت لایفش باید باشه. تم مصریه. هلو های. یه هشدار من اینجا بدم که این قسمت بار و کلابای مانیلا ممکن از نظر بعضی از بیننده ها مثبت 18 به حساب بیاد. اگه نمیخواین این قسمت رو تماشا کنید میتونین رد کنید و از فردا صبح این شب به ادامه دیدن برنامه ادامه بدین. Give me a video. Yeah. You wanna try Okuta, the #1 bar in the Burgos? Hot diggity dog. This place is magnificent. We have free Valentine's event. You should go here from Friday 14. Nice. We have many tight inside. Very nice. That's amazing. give you the- حالا بریم توش ببینیم. بریم ببینیم چه خبره. Can we go inside? You can check inside. داخل همین کلابه که دیگه ساعت 12:01 به بعد حالا شروع میشه. چقدر خوشگله. اینا فوق‌العاده قشنگه. این بازیکن‌ها درست کردن برای ولنتاین. مدیرشون هم ایرانی هستش. ما رو با پارتی بازی آورد داخل گفتش که فیلم بگیرین اوکیه. وگرنه همینجوری اجازه نمی‌دادم. داخل این بار رو دیدیم، می‌خوایم بریم دو تا کلاب دیگه هم ببینیم با دوست ما. اسمتون چی بود؟ پویا. منیجر دو تا کلاب دیگه هم هستن که قراره ببرن مهمونشون. بسیار عالی. این قسمت خیابون شلوغ‌تر و زنده‌تر شد. تازه بیشتر داره اون حس خیابون نایت لایف رو به آدم میده. اینم دومین کلابی که می‌خوایم بریم داخلش رو ببینیم. فایر. بریم. پویا رو پیدا کرد. باحاله. الان واسه موزیکشون بود. نه
بچه خیلی حرفه‌ایه، مثلا بلد کارن. Let's rock to the beat. Push. دیجی پیشی اینجا میز بیلیارد و اینا هم داره. خرگوشه 2023 شو تحویل داد رفت. اینجا فوتباله. اوه فینال اردن و قطره که قرار بود اردن و ایران باشه. حسین's پرشین کباب. بچه‌ها اینجا رو ببینید. کباب ایرانی. ببینید حسین چه کرده. همه رو نمکی کرده. حسین's پرشین کباب. که به من بگی بعد اینجا کباب فروشی دادی. مثل این که تو جالب. این هم از خیابون نایت لایف مانیلای فیلیپین. حالا یکم بیشتر گذشت باز خیابون شلوغ‌تر و بالاتر شد. داخل باراش هم ما نزدیک بود که کلا دیگه بگیم پس چیز خاصی نداره و بریم، ولی جالب بود که با همین دوست ایرانیمون پویا آشنا شدیم. اومد ما رو چند جا برد و یکم بیشتر بهمون اطلاعات داد و بعد فهمیدیم که اینجا اصلا 2 شب خیلی شلوغ‌تر هم میشه. خیابون جالبی بود در کل. من که راضی بودم. آره ولی به اندازه حالا خیابونای مثلا واکینگ استریت‌های تایلند و ویتنام نبود که مثلا تو خیابون پر آدم باشه، ولی در حد خودش جالب بود دیگه. واسه اون برنامه‌ها همون تایلند و ویتنام بیشتر پیشنهاد میشه. بچه‌ها تجربه‌مون رو با این کالسکه اسبا براتون تعریف کردیم که گفتیم لطفاً شما اومدین حواستون باشه نگیرین. ببینید چه جالب، تو هتل هم حتی اینو زده، یعنی این فقط تجربه ما نبوده، هتل هم علنا اومده گفته که ما متاسفانه ندیده بودیم زودتر که این کارو نکنید. پیشنهاد ما اینه که کالسکه اسبا رو نگیرین. دلیلش هم اینه که برای حفاظت شما از اوورپرایسینگ، یعنی تو پاچه کردن و آدمایی که میخوان باهاتون ناعادلانه مثلا بخوان حساب کنن و برخورد کنن. دقیقاً مثل اینکه اینا کلا شناخته شدن دیگه، که میان اینجا از طریق استفاده از اسباشون میان توریستا رو بچاپن. یه گرب گرفتیم بریم الان فرودگاه. نگاه چقدر ماشینه، تزییناتش جالبه. پلی بوی هم زده بغلش. یه باغ وحش داخلش درست شده. Good, very good, thank you. خودش هم لباس نارنجی پوشیده، قشنگ ست کرده با ماشین قشنگش. این زرافه عزیزم گذاشتیم مثلا
اینجا هم که دیگه همه کاور و اینا دیگه نارنجیه. یادم من بچه بودم نارنجی رو خیلی دوست داشتم. زمان تینیجریم فکر کنم 11 سالم بود، به بعد 11 تا مثلا 15 سالم، ولی به خاطر گارفیلد همه اتاقم نارنجی کردم و با گارفیلد و اینا. ما الان داریم با این هواپیماه میریم سمت جزیره سبو و بعدش هم میریم جزیره پالاوان، بعدش برمیگردیم مانیلا برای روز آخرمون در فیلیپین. ما توی این کشور قراره 3 تا جزیره دیگر هم ببینیم، اما توی این ولاگ فقط روز آخری که دوباره برمیگردیم مانیلا رو نشونتون میدیم که این ولاگ فقط مخصوص پایتخت فیلیپین باشه. بقیه جزیره ها رو توی ولاگ‌های بعدی میتونید ببینید. برای همین تا اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که اون جزیره‌های زیبای فیلیپین رو هم از دست ندید. پس فعلا خداحافظ تا 9 روز دیگه که البته برای شما میشه چند ثانیه دیگه. فعلا. بعد از 8-9 روز گشتن تو جزیره‌های فوق‌العاده باحال و زیبای فیلیپین، الان دوباره برگشتیم به مانیلا. این قسمت هم گذاشتیم تو همین ولاگ مانیلا که قسمت مانیلا کامل باشه، ولی از ولاگ بعد این جزیره‌های خفن فیلیپین هم بهتون نشون میدیم. حالا می‌خوایم بریم برای ادامه ماجرای مانیلا. چطور بود؟ خوش گذشت جزیره‌ای که رفتیم؟ عالی بود، فوق‌العاده بود، مخصوصا با جمع ایرانیایی که آشنا شدیم توی النیدو. خیلی کیف داد. اصلا ولاگ النیدو رو ببینید که فوق‌العاده بود. اصلا برنامه‌مون رو چند برابر بهتر کرد. آره یعنی اصل قشنگ کرد. قشنگ فکر کنم ولاگ النیدو شاید حتی باحال‌ترین ولاگ کل این سفر آسیامون بشه. واسه همین منتظرش باشید. 3 تا ولاگ بعد میشه، یعنی بعدی میشه جزیره سبو، بعد از اون میشه جزیره بوهول، بعد میریم سراغ النیدوی پالاوان که منتظرش باشید خیلی که چیزاش خیلی مجبور شدیم سانسور کنیم. چقدر جالبه. این هم هتل شب آخرمون توی مانیلا. امروز صبح از هتل اومدیم بیرون، چک اوت کردیم، وسایل رو گذاشتیم هتل و مستقیم اومدیم این رستوران برای امتحان کردن سوپ نامبر 5 که فعلا بهتون نمیگید چیه تا خودتون ببینید. اسم رستوران از پاریس پوینت، ولی اصل اون سوپ نامبر 5 توی رستوران دیگه است توی چایناتاون به اسم مزانین، که چون چایناتاون خیلی دوره ما گفتیم بیایم اینجا، چون اینجا هم دقیقا سوپ نامبر 5 رو داره. میکس این سوپ نامبر 5 اصلی. حالا بریم بپرسیم مطمئن شیم که همون سوپ نامبر 5 معروفه، اگه نباشه مجبوریم باز دوباره تاکسی بگیریم بریم اون یکی. اومدیم تو خیابون یه جیپنی بگیریم ببرتمون قسمت بعدی برنامه. بونیفاسی و گلوبال سیتی جایی که شرکت‌های تکنولوژی اومدن. گلوبال سیتی ببینیم میبره. بونیفاسی یکی بالاخره سوارمون کرد. اینجا از قدیم الایام رسم بوده که با جیپی برن این ور اون ور و هنوز هم به یکی از اصلی ترین حمل و نقل عمومیشونه و خیلی جالبه که اصلا مسیرای این جیپنی‌ها رو تو هیچ جا پیدا نمی‌کنی، اصلا تو اینترنت و اینا نیست. خیلی هاشون بغلشون زده مسیرشون رو، تمام جاهایی که میره رو بغلش پرینت کرده. حالا ما سی جیریزال و دیپامو، حالا من اینا رو بلد نیستم، نمیدونم اصلا اینا اسما چیه، ولی در کل اگه میخوای یه جایی بری یا باید بیای بپرسی دونه دونه از راننده‌ها که اونجا میری یا نه، یا اینکه از محلی‌ها بپرسی که آقا چجوری من برسم با جیپنی به فلان جا که راهنماییت کنن. در کل خیلی سیستم پیچیده‌ایه و تنها راهی که جا بیفته اینه که اینجا زندگی کنی. محلی‌ها همه از بچگی عادت کردن جا افتادن، برای توریست‌ها خیلی پیچیده است. پولاشون هم مثل که میذارن توی همین داشتور، یعنی صندوقی چیزی نداره برای پول گرفتن. فقط دکه های چیز میز فروشی پشت سر هم. بورفه غذا خیابونی. اینجا بهمون گفت پیاده شین، راهنماییمون کرد که دیگه ادامه مسیر رو اونوری برین، یا جیپنی دیگه شاید بتونیم بگیریم که برسیم به مقصد.
ایده این ماشین منو کشته. خیلی باحاله. هر دو ماشینی که سوار شدیم بنز بوده. جلوش که بنز بوده، یکم آبی بودش. ببین اینجا چقدر جیپنیه. ما برای رسیدن به گوگل 2 تا جیپنی عوض کردیم، بعد فهمیدیم که 2 تا دیگه هم باید بگیریم که بالاخره مسیر منتهی شه به اون دفتر گوگل. گفتیم دیگه واسه تجربهش کافی بود دیگه، یه تاکسی بگیریم بریم، چون دیگه همین یه روز تو مانیلا داریم و نمیخوایم دیگه از دستش بدیم. این خلاصه بقیه راهو با تاکسی آتیش کردیم. قیمتاشون ارزان بود. اولین بار که سوار شدیم 22 تا دادیم، 22 پزو که میشه 50 سنت کمتر. آره زیر 50 سنت. آره. ولی 2 تا ما باز همین قدر من داریم. آره دیگه هر یه باری که سوار میشی مثلا نفری حدوداً 20 سنت اینا باید بدی به اون جیپنیه به پول آمریکا. در صورتی که یه تاکسی اگه بگیری بخوای بری خب حداقل گرفتیم 250 شد. یعنی در کل 80 سنت میدادیم اگه بقیه راهو هم با جیپنی میرفتیم. الان $5 مثلا. بالاخره رسیدیم به گلوبال سیتی، شهر بین‌المللی، و اینجا تمام ساختمان‌های بیزینسی رو میتونید از جای جهان ببینید، پیدا کنید. مخصوصا الان هم داریم میریم گوگل که گوگل فیلیپین هم بهتون نشون بده. تمام شرکت‌های خارجی اینجا نمایندگی دارن. اینجا تو این ساختمان بلنده گوگل قرار داره، بعد امریکن اکسپرس رو اونجا می‌بینیم تو اون فاصله. این طرف A6، بعد اونجا یه دونه میبنک، البته میبنک فکر کنم فیلیپینیه، ولی تمام شرکت‌های خارجی اینجا هن دیگه. از اینجا می‌خوایم بریم وارد شرکت گوگل بشیم. اومدیم توی آسانسورش. آفیس گوگل بالاترین طبقه است. بریم تا طبقه 38. امیدوارم که مثل همیشه چشم اندازه خیلی خوبی از شهر داشته باشه. رسیدیم به گوگل. اینجا دقیقاً رو دیوار همین ورودیش تمام فرهنگ فیلیپینو و چیزی که توی فیلیپین دیده میشه رو توی این نقاشی گنجونده. از ترمیم ساختمونا گرفته تا غذاهای خیابونی، برگر خیابونی، این اسب سوارا. این طرف یه دونه جیپنیه از این چیزایی که الان سوارش شدیم اومدیم اینجا. ماهی فروشی و همجوری زندگی عادی مردم همه توی این نقاشی گنجونده شده. آخرین طبقه این ساختمون رو کامل گرفته برای این شرکت. بعد ما تازه فهمیدیم که جزیره سبو هم که بودیم گوگل 2 تا آفیس داشت و ما نمیدونستیم، وگرنه اونا هم بهتون نشون میدادیم. اینجا هم 2 تا آفیس داره که یه دونه دیگهش مال گوگل آپریشنز که دیگه ما فقط اینو اومدیم و احتمالاً وقت نمی‌کنیم اون یکی رو هم بریم. در اینکه اینو انتخاب کردیم بخاطر اینکه طبقه بالای این برجه و می‌خواستیم کل مانیلا رو هم از اینجا بتونیم ببینیم. از اینجا یه سری از قسمت‌های شهر دیده میشه، کلی از محله‌های مختلف، جایی که مثلا زندگی شبش معروفه که قبلا رفته بودیم، بعد مثلا همون قسمت‌های قدیمی ترش که تو اوایل ولاگ رفته بودیم. یه دونه کوه هم هست که حالا بالای کوه دیده نمیشه ولی جایش یه دونه صلیب داره که یاد بوده مثلا جنگیه که انجام شد توی جنگ جهانی دوم. بعد این طرف‌ها دیوار که به سبک اینتراماروس که اوایل این ولاگ رفتیم دیدیم، شهر قدیم اینتراماروس که اسپانیایی ها ساختنش، این دیوار دقیقاً اون سبک رو داره و اینجا ساختنش که کل آفیسش تم فرهنگ فیلیپینی داشته باشه. میگه اینجا سبک پنجره‌های خونه‌های فیلیپینی قدیمه. بعد قدیما فیلیپینی‌ها خونه‌هاشون رو این سبکی می‌ساختن، پنجره‌هاش هم به این سبک بوده. لایه درونیش با صدف ساخته شده. و سبک خونه‌های قدیمی کلاً اینجوری بوده. یه تتو آرتیست 107 ساله هست که حالا تو ولاگ‌های بعدی می‌بینیم که دوستامون هم رفته بودن داده بودن تتو کنه. یکی از جاذبه‌های فیلیپینه که این خانومه بره براشون تتو کنه و این
یکی از طرحاش میتونیم ببینید روی این دیوار. اینا برای ایمرجنسی دیگه، اگه یه اتفاقی بیفته توش اسنک و مواد اولیه و کمک‌های اولیه و این هستن. اینجا حالا قسمت محل کارشه که دیگه نیکا اجازه نداشت بیاد اینور به خاطر اینکه ممکنه صحبت‌های محرمانه باشه، ولی این دیوارش خیلی قشنگه. پرچم فیلیپین توش گنجونده شده و عقاب معروف فیلیپینی و این طرف هم چشم‌انداز داره به قسمت‌های دیگه‌ای از شهر که از محیط کارشون بچه‌ها بتونن شهر رو ببینن. این هم یه مایکرو کیچن موقته، چون که گفتن الان در حال نقل مکانن، یه سری‌ها اینجا براشون موقتی گذاشتن. از اون یخچالای بزرگی که همه چی داره هنوز نداره اینور، ولی دیگه یه سری اسنک و اون تغذیه‌های همینجوری گذاشتن که ملت بتونن بیان بردن بخورن. و البته که دستگاه قهوه سازش هم که ضروریه برای کار. منظرش از اینجا هم خیلی خفنه. کل این مرکز تجاری گلوبال سیتی رو میشه از اینجا دید. شرکت‌های مختلفی که اینجا هستن، ساختمان‌های بلندش، و اون طرف که میرسی میبینی که دیگه آسمون خراشا تموم میشن، شهر عادیه و پشتش این رشته کوه‌های معروفشه که در سر تا سر این جزیره که مانیلا توشه همجوری امتداد دارن این رشته کوه‌ها. این جیپنیه حتی جزء تزیینات آفیس اصلیشه. و این هم یه دونه قایق که خب قایق‌های بادبانی از قدیم جزء نمادهای اون کسایی بوده که اومدن توی فیلیپین و بقیه این دور و برا ساکن شدن بالای 4-5 هزار سال پیش. حالا اومدیم توی این یکی ساختمون که کافش توشه، چون که گفتن اون طرف داره رنوویشن میشه، کلی در حال ساخت و ساز و اینا بود. آره واسه همین فعلا این دفتر قبلی سابقشون بوده که هنوز کافه اینجاست، ولی اون طرف که ساخت و ساز تمام شه همه چی میره اونور. حالا برای غذا اومدیم ساختمون سابقش که دیگه قراره منتقل بشه بعد. اینجا هم از این آب میوه‌گیری‌ها داره که خودت میتونی میوه رو قاطی کنی، ولی خانومه گفتش که من براتون درست میکنم. خیلی طرح ساختمونش قشنگه. یه سری هم میان اینجا تو فضای عمومی میشینن کار میکنن. یکم هم دیگه ساعت ناهار گذشته خلوته به نسبت. ما هم قراره با این منظره بشینیم غذا بخوریم. ببینید هر سه تا وسیله نقلی که اینا استفاده میکنن تو مانیلا رو اینجا گذاشته، از جیپنی گرفته تا این موتوره موتوره و این و هر سه تاشو ما امتحان کردیم تو این سفر. آره خیلی بود. اینم خونه هاشون. چه خوشگله. اینم خونه‌های درختی. این بامزه است. دفتر فیلیپینش کلا خیلی فرهنگ و تاریخ فیلیپین هم نمایش گذاشته، خیلی برام جالب بود. به محض اینکه ما وارد این گلوبال سیتی شدیم همه چی تغییر کرد. نوع ماشینا رو نگاه کنین، همه فقط اجازه دارن ماشین یا جیپنی یا موتورسیکلت اینجا بیاد. اون مثلا ترایسیکلا یا اون اسبا و گاری و کشاش و اینا نمیتونن این این قسمت بیان، به خاطر اینکه میخوان همینجوری ترتمیز و شیک باقی بمونه، چون همه ادارهای بیزنسی و این چیزا هست، میخوان چهره شهر بیزنسی و شیک بمونه. یعنی حالا اسب رو نمیدونم ترایسیکل وسط پیدا نمیشه. یک مرتبه ظاهر شهر و خیابونا 180 درجه چرخیده اینجا. از گوگل اومدیم بیرون، داریم پیاده میریم سمت یک مال خیلی بزرگ و معروف که توی همین گلوبال سیتیه به اسم SM. بریم ببینیم اونجا چه شکلیه. 2 تا از مالای مانیلا رو هم دیده باشیم که دیگه شما هم آشنا بشید. اینجا هم یه نونوزه. حالا رسیدیم به ورودی این مال SM. واقعا مال عظیمیه. این تازه یکی از ورودیاشه. یه ورودی اون طرف تریشه. اگه بخوایم بریم باید 10 دقیقه دیگه از اینجا پیاده بریم تا بهش برسیم. نگاه کن، یهو یه پیچه میره بالا ماله. چه معماری جالبی داره. سبک دیزاین معماریش فوق‌العاده. همون جونور است. آره جونور باحال تارسیه. آره. من و حسین یه مگنت کیوت گرفته بودیم، خیلی بانمک بود. از همین تارسیه. توی ماشین جا گذاشتیمش. تو تاکسی. هر دومون هم حواسمون رفت دیگه، هیچی دیگه. حالا
سپردم بهش که اگه دید یه جایی سری بگیره. ولی خب اون مخصوص جزیره بوهل دیگه، واسه این احتمال زیاد دیگه پیدا نکنه. مگر اینکه تو فرودگاه بتونی پیدا کنی. بعضی از فرودگاه ها مثلا خفن ترینای کشور رو میذارن همیشه. با چی؟ بابا تربیت. بیایم ببینیم حالا تو این مال خفنش که دیگه شیک و پیکه و اینا قیمت ها چجوریه. اینجا دیگه برندهای تقلبی پیدا نمیشه دیگه. این الان هرچی باشه هست آدیداس. این یه لباس خیلی معمولی ساده 37 دلار پول این لباس. آره من نمیدونم کی تو فیلیپین میاد از اینا خرید کنه. البته که خب فیلیپینی پولدارم هستن ولی مغازه به این بزرگی با این همه لباس فروش میره. اون برم بارونیش 100 بود، یعنی کمتر از $10. بعضی چیزاش هم داره که مثل مارک خودشونه ولی قیمتش کمتر. نگاه کن الان اون یکی رو ببینید اینجا رو زده 300. بارونیشو زده یه چرخه میزده. البته من باید حرف خودم رو اصلاح کنم به خاطر اینکه خب این قسمت فیلیپین قسمت خیلی پیشرفته شه دیگه، از ساختار شهر و ساختمونا که کاملا مشخصه و شرکتایی که توش وجود داره و کسایی که توی این شرکت ها کار میکنن و توی فیلیپین حقوق میگیرن انقدر حقوقشون اینجا نجومیه که دیگه وجود اینجور سوپرمارکت ها و اینجور برندها توی این قسمت شهر واقعا منطقیه. امریکانی گل هم داره اینجا. این چقدر چیزای خوشگل داره. همینجوری تمام طرحهای خیلی بانمک قشنگ. هم کار خود فیلیپینیه یا کس دیگه ای ولی خیلی کارهای قشنگ محلی طور داره. خیلی قشنگ و سبک قشنگ دیزاین شده. اسمش outside the box. یکی از کارکنای گوگل گفتش اگه میخواین یه چیز محلی مید این فیلیپین بگیرین بیاین تو این ماله به اسم کونتورا که کلی صنایع دستیشونو داره. وای چقدر خوشگله این لباس. رسما گلدونه. نه کیف گلدونی اینجوری بگیری ته فشن. برای ولنتاین حسابی تنظیم کردم هنوز دیگه جمعش نکردم. خیلی این مال قشنگیه. یاد هتل ونشیان وگاس، هتل ونشیان ماکائو و مال ویلاجیوی قطر میافتیم. ولاگ جام جهانی قطر که تمرکز بیشتر روی زن زندگی آزادی بود، ولاگ لاس وگاس شهر گناه و ولاگ ماکائو لاس وگاس آسیا. این ستا رو میتونید ببینید تا جو مشابه اینو ببینید. حالا ولی فعلا بریم از ورژن مانیلاش لذت ببریم. ماجیشیانه. وسط ایتالیا یه دونه تگزاس رود هاوس دادن. مگه مجبورین آخه؟ هلو با مزه. اینجا برخلاف اون سه جای دیگه که گفتیم که قبلا همچین جوی دیده بودیم، تفاوت اصلیش اینه که اینجا آسمون واقعیه. به جز قایقای مدل ونیس بوی پدالی هم داره. چه بامزه. اون یکی مالا یا هتل‌ها همه سقف
مصنوعی دارن که شبیه آسمون درش آوردن، ولی این یکی خود آسمونه. اینجا یه بیزینس تخصص داره در خواستگاری، تزیینات خواستگاری. متاسفانه ما وقت نمی‌کنیم سوار این قایقای کانال بشیم، ولی گفتیم قیمتش رو بهتون بگیم. و ما خب قبلا چندین بار سوار شدیم جای مختلف. این قیمتش حتی از مال ونیس کانال لاس وگاس و ونیس کانال اصلی خود ایتالیا قیمتش خیلی ارزان‌تره و همچنین از قایق ماکائو که ما قبلا سوار شدیم اینجا از همش قیمتش ارزان‌تره. خب به خاطر اینکه تو فیلیپینه قیمتش برای هر نفر 500 تاست، 4 نفر است قایق تا 5 نفره و اگه بخواین شخصی بگیرین دیگه بعد 2000 تا بدین که میشه $40. یعنی کل قایق $40 که حالا اگه 4 نفر یا 5 نفر برین بین خودتون تقسیم میکنین، اگه 2 نفر هم برین که انگار نفری $20 دادین. اما طولش خیلی بیشتره، بیشتر داخل آب هستین. حتما هم بهشون بگین که راننده‌ای که بهتون میدن ایتالیایی بلد باشه، چون خیلی از این راننده‌ها ایتالیایی بلده و ایتالیایی براتون میخونه که بیشتر حس کنین داخل ونیس ایتالیا هستین. این دلغک ترسناک مکدونالد اینجا هم هنوز زنده است. تو آمریکا که کشتنش دیگه، گفتن دلغک دیگه تبدیل شده به نماد ترس و وحشت، از بین بردن این شخصیت رو. اوه این وی فور وندتا است، این فرق داره. اوه هلو. شخصیت یکی از معروف‌ترین فیلم‌های تاریخ. نگاه کن بازم تو کجا صف داره، ولی خب خیلی کمتر از اون روزه. ما دوباره برگشتیم چاینا تاون که 10 روز پیش اینجا بودیم، سال نو چینی بود. الان دوباره برگشتیم، این دفعه کافه مزانین و سوپ شماره 5 اگه خدا قسمت کنه و بتونه این دفعه نوبت اون بشه امتحان کنیم. مقایسه کنین الان با اون موقع. نگاه اون موقع اصلا تو خیابون می‌خواستی راه بری از همه طرف تحت فشار بودی، سال نو چینی بود. هنوز هم حسابی خیابون شلوغه، کلا همیشه اینجا شلوغ پلوغ و پر انرژی هست و ضمناً الان دوشنبه هم هست. حالا بالاخره وقت نمایی شد از این غذای عجیب غریب فیلیپینی که انقدر خودمون رو تو دردسر انداختیم که بالاخره بتونیم امتحان کنیم. این چیزی که میبینید این یه سوپ شماره 5 که این یه قطعه از گاوه. این خیلی توی فیلیپین غذای معمولی هست، یه سری از رستوران‌ها میفروشن، بعضی هاشون حتی میتونیم کاملش هم ببینیم. که ما اومدیم قطعه است، ولی تصور کنید همین مثلا 20 برابر بشه. حالا جالبه مثلا اکثر ایرانی‌ها به محض اینکه یه همچین چیزی ببینن اولین چیزی که میاد تو ذهنشون اینه که بگن وای چندش فلان. در صورتی که ما خودمون سیرابی می‌خوریم. سیرابی خیلی از نظر بقیه از این چندش داره، چون خیلی نزدیک‌تر بوده به اون چیزایی که نباید خورده بشه. این که دیگه فقط یه تیکه گوشته. حالا چیکار داریم که مثلا کاربردش قبل از مردن گاو چی بوده؟ الان دیگه یه تیکه گوشته و خیلی هم خوشمزه است و توی فیلیپین و خیلی از کشورهای دیگه میخورنش. حالا ما میخوایم امتحان کنیم ببینیم چجوریه. چقدر جالبه طعمش. بذار ببینم مثلا مزه چی میده. یا مثلا یه قسمتایی از شکن گوسفند یا گاو هست که وقتی میخوری یه لایه‌ای بین چربی و گوشتش وجود داره که خیلی لذیذ و خوشمزه است. دقیقاً طعم اون قسمت از گوشت رو میده. خب بذارم امتحان کنم. دیدی چه خوبه؟ نه کتکوتی میده. آره. آره اون قسمت‌های نرم و خوشمزه بزرگ. تازه این رستوران دیدین دیگه چه صفی براش میبندن. سر همین سوپ و غذاهای دیگه‌ای که داره کلا انقدر معروف شده که دیگه همه سر و دست میشکن میان اینجا. حتی الان که سال نو چینی هم نیست بازم یه همچین صف طولانی داشت. از اینجا دیگه یه تاکسی گرفتیم و رفتیم سمت فرودگاه که برگردیم آمریکا. ولی هنوز 4 تا ولاگ از ولاگ‌های فیلیپینمون مونده که بین 2 قسمت مانیل رفته بودیم که در قسمت‌های بعدی خواهید دید. با ما همراه باشید که زیباترین نقاط فیلیپین رو از دست ندیم.